و درباره این رابطمون دیگه ادامه دادنش فایده ای نداره. برو کنار. یعنی چی؟ معصومه؟ آخه چرا معصومه؟ یه لحظه وایسا. معصومه احمد، مامان، چرا اینجا نشستی؟ باید چی کار کنم مامان؟ تو که دیدی معصومه چی کار کرد. حتی یه لحظه هم به شکستن قلبی که با تمام وجود و عشق و علاقم بهش محبت کرده بودم فکر نکرد امروز قلبمو شکست. تو چی کار کردی؟ تو هم بدون معطلی گفتی که دیگه بهش اعتماد نداری. بی اعتبارش کردی. حتی بعد از شنیدن حرفامون بازم منو سرزنش میکنی؟ من چیزی برای معصومه کم گذاشتم؟ تمام آرامشو آوردم و به پاش ریختم. از هر لحاظ خوشحالش کردم، بهش عشق دادم. اما اون چی کار کرد؟ و چون نتونست به من وفادار بمونه بازم تقصیر منه مامان؟ اینا همش گردن منه؟ آره، تقصیر تو هم هست. ببین، گاهی اوقات چیزایی که با گوشامون میشنویم یا چیزایی که با چشامون میبینیم حقیقی نیستن پسرم. من اینو قبول ندارم مامان. ولی دروغا خیلی قدرتمندن. توی یه مدت کوتاه مثل سرطان توی قلب و ذهن ریشه میزنن. و حقیقت باید خیلی تلاش کنه تا خودشو ثابت کنه. حرفم تموم نشده. نمیگم همه حرفایی که معصومه بهت میزنه رو قبول کنی. فقط میخوام حداقل یه فرصت بهش بدی تا بتونه خودشو تبرئه کنه. حداقل حرفاشو گوش کن. تو هر چیزی که توی دلت بود و گفتی. اما به حرف اونم گوش کردی؟ متاسفم مامان، اما
چیزی نمونده بود که من بخوام بهش گوش بدم. وقتی کسی رو توی ذهنمون به عنوان مجرم بشناسیم، بعد از اون دیگه نمیتونیم به این راحتی‌ها گناه اون آدم رو از ذهنمون پاک کنیم. واسه همینه میگن همیشه باید با دقت واسه زندگی تصمیم گیری بکنی، وگرنه فقط توی زندگیت حسرت میاد سراغت. زندگی ما فیلم نیست که بتونیم برگردیم عقب و اشتباهاتمون رو به این راحتی یا جبران بکنیم. چیزی شده؟ ها؟ به کی فکر میکنی؟ نکنه به معصومه فکر میکنی؟ معصومه؟ یادت رفته بهش بگی خانوم؟ عمدن این کارو نکردم. در ضمن اسم معصومه رو از لیست آدمای مورد احترامم حذف کردم. به نظرم آدم پلیدیه. یعنی اصلا ناراحت نیستی؟ نه اصلا. و تو هم نیازی نیست ناراحت باشی. بحث نجابت آدم هست. بهتر از اینجور آدم ها دور بمونی. راستش اونجوری که داشت گریه میکرد و میرفت دلم خیلی... وای خدای من، دهنتو ببند وگرنه منم شروع میکنم به گریه کردم. حسینا خودت اصلا ناراحت نیستی؟ به آقا فکر کردی؟ اون چه فکری میکنه؟ بذار هر جوری میخواد فکر کنه. به کارت برس وگرنه بلایی سرت میارم که نتونی فکر کنی. زود باش. بلال پسر شجاع من نباید ناراحت باشه. مامان بزرگ، من میخوام برم پیش مامانم. کجا رفته؟ کی برمیگرده؟ عزیزم نمیدونم اون کجا رفته، اما یه چیزی رو خیلی خوب میدونم. اون هر وقت برگرده میاد همینجا. از این بابت مطمئنم. مامان بزرگ، مامانم کی برمیگرده؟ ببینی شب خیلی دیر شده. مامانم خیلی ناراحت بود، اما بابام جلوشو نگرفت. بابا تو آدم خوبی نیستی، نمیخوام باهات حرف بزنم. تو سر مامان داد زدی، نذاشتی باهاش حرف بزنم. مامان بزرگ، میخوام برم پیش مامانم.
مادرت برمیگرده پسرم. احمد، چون میتونی ناراحت باشی، اما الان دیر وقته. دوست ندارم معصومه این موقع شب بیرون باشه. مادر، اون نمیتونه جایی بره، برمیگرده. برو دنبالش، برو بگرد پیداش کن. بهت دستور میدم. برمیگرده پسرم، برمیگرده. بابات رفت دنبالش بگرده. پاشو بریم داخل، زود باش. بیا بریم عزیزم، بیا بیا. الو، جانم مامان. الو احمد، خبری از معصومه داری؟ نه مامان، هنوز چیزی ازش پیدا نکردم. راستش رفتم جایی که وقتی معصومه ناراحت میشه، اما اونجا هم نبود. از کسایی که اونجا بودنم پرسیدم، اما متاسفانه کسی ندیدتش. دارم باز دنبالش میگردم ببینم چی کار میکنه. اینجوری بیشتر نگرانم کردی. راه دیگه ای بلد نیستی که پیداش کنی؟ لطفاً پیداش کن پسرم. چرا مامان، یه راهی هست. از چند نفر خواستم که ماشین رو پیدا کنم. امیدوارم. مامان فکر کنم دارن زنگ میزنن، چون ماشین رو احتمالاً پیدا کردن. خدا رو شکر. هر چه زودتر بیارش خونه. بلال خیلی ناراحته. باشه مامان، بهت زنگ میزنم. باشه باشه. الو؟ بله؟ چی؟ چی داری میگی؟ خیلی خوب. باشه من دارم میام اونجا. خدا رو شکر پیدات کردم. تمام روز کجا بودی؟ فاروق، همه چی تموم شد. همه چی به خاطر من تموم شد. ببینم معلومه چه شده، دیوونه شدی؟ کاش دیوونه شده بودم فاروق، هر اتفاقی امروز افتاد نباید خب میافتاد. چی شده؟ بگو ببینم. فاروق، معصومه تصادف کرده. بدجوری زخمی شده. معصومه؟ الان حالش خوبه؟ من باید همین الان برم. نمیتونم توضیح بدم. یه لحظه وایسا. گوش کن. مامان پسرم چرا اینجا وایسادی؟ معصومه کجاست؟ حتما تو اورژانس، درسته؟ بدجوری زخمی شده؟ منو ببر پیشش. زود باش، عجله کن. منو ببر پیشش، زود باش. خب ماشین معصومه بدجوری ساخته. برای شناسایی جسد بهم زنگ زدن. چی؟ جسد؟ نه، امکان نداره. حتما سوء تفاهم شده. خودم باهاشون حرف میزنم. مامان
ولم کن، مامان، خودم باهاشون آروم حرف باش مامان. میزنم. هیچ سوء تفاهمی نیست. بهت زنگ زدم که برای این کار تنها نباشم. یعنی حقیقت داره. چی شده مامان؟ چه بلایی سرمون اومد؟ فکرش هم نمی‌کردم. میخواید جسد رو شناسایی کنید یا نه؟ بله، داریم میاییم. بریم مامان. این همسر شماست. صورت جسد کاملا سوخته. از روی چهرهش نمیتونید تشخیص بدید. البته یه سری وسیله همراهش بود. یه لحظه صبر کنید. اینا برای همسرتونه، درسته؟ تمام خونه رو دنبالت گشتم، بعد تا اینجا نشستی. مامان بزرگت ازم خواست که بهت غذا بدم. اگه نخوری سر من غر میزنه. تو اتاقت غذای خوشمزه‌ای گذاشتم، بیا. نمیخوام چیزی بخورم. وقتی مامانم بیاد باهاش غذا میخورم. واقعا باشه، هر جور راحتی. نمیدونم مادرت میاد یا نه. با پدرت دعوا کرده بود، درسته؟ فکر کنم مادرت رفته یه جایی. چرا بره یه جایی؟ مامانم نمیتونه بدون من زندگی کنه. منم نمیتونم بدون اون زندگی کنم. آره درست میگی. اما چی خاله؟ اما فکر کنم یه مشکلی پیش اومده. چه مشکلی پیش اومده؟ لطفاً بهم بگو. ببین، وقتی پدرت برگشت مادرت باهاش نبود. مادر بزرگت خیلی حالش بد بود، دیدم که داشت گریه میکرد. فکر کنم یه بلایی سر مادرت اومده. نه، امکان نداره. پدرم بدون اون بر نمیگرده. این دروغه. دارم بهت میگم دروغه.
من ازش ناراحت شدم. چطور بعد از این اتفاق منو ترک کرده؟ اونجا رو ببین، چقدر بامزه. میتونم یه چیزی بپرسم؟ چرا یه چیزی؟ 100 تا بپرس، من میشنوم. وقتی من بمیرم چقدر گریه میکنی؟ چی؟ این چه سوالی آخه؟ هر سوالی باشه، فقط جواب بده. بگو چقدر گریه میکنی؟ اگه راستشو بخوای یه قطره اشکم از چشام نمیاد. چی؟ اگه بلایی سرت بیاد من نمیتونم نفس بکشم. حتی یه قطره اشکم نمیتونم بریزم، چون من بدون تو میمیرم. دیگه هم از این حرفای ناامید کننده نزن. خدایا مامانمو صحیح و سالم برگردون. خدایا دیگه با بابام بدرفتاری نمی کنم. با مامانم من بدرفتاری نمی کنم. لطفا خدایا مامانمو زودتر به هم برگردون. دیگه با مامانم دعوا نمی کنم. هرچی مامانم بگه گوش می کنم. خدایا مامانمو به من برگردون. لطفاً خدای بزرگ. مامانم میگه تو به حرف همه گوش میکنی. خدایا حرفای منم گوش کن، خواهش میکنم. چی؟ واقعا؟ وای خدای من. بله خیلی خوب باشه، خدا نگهدار. وای شانو چی شده حسینا؟ چرا اینجوری میکنی؟ مگه دیوونه شدی؟ معلوم از چت شده؟ خدایا شکرت. چی شده بگو دیگه. نمیدونی؟ چیه؟ معصومه رفته. رفته؟ کجا رفته؟ اون دنیا رفته جهنم. اینجور که فهمیدم اون مرده. زنی که جادوگر، نمیدونستی؟ سوخته و تبدیل به خاکستر شده. واقعا خیلی خوشحالم. معلومه چت شده ها؟ چرا برو منو نگاه میکنی؟ نکنه از اینکه مرده ناراحتی؟ نه فقط چون یهویی شنیدم شوکه شدم. زن بیچاره خیلی جوون بود. چی؟ چرا درباره سنش حرف میزنی؟ شاید تو هم همین سن مردی. منظورم اینه که مردن ربطی به سن نداره. همین چیزا توی سرنوشت نوشته شده. انقدر ناراحت نباش. زود باش. خانم زنگ زده. قراره اونو بیارن خونه. بس کن دیگه. چی میتونم بگم؟ های. لطفاً بذار ببینمش. لطفاً بذار ببینمش. مامان بزرگ بهش بگو بذاره ببینمش. لطفاً فقط یه بار مامان بزرگ، فقط یه بار لطفاً بذاریم ببینمش. خواهش میکنم بابا، بذار مامانمو ببینم. پسرم
مادرت مرده. خدا رحمتش کنه. نه امکان نداره. مامانم منو تنها نمیذاره. خواهش میکنم مامان بزرگ، میخوام صورت مامانمو ببینم. عزیزم تو نمیتونی صورت مادرتو ببینی. تو پسر شجاع منی. میخوام صورت مامانمو ببینم. میخوام برم پیش مامانم. نه عزیزم نمیتونی صورت مادرتو ببینی. نه میخوام برم پیش مامانم. میخوام بلال. صورتشو ببینم. بلال نمیتونی مادرتو ببینی. میخوام برم پیش مامانم. لطفا خواهش میکنم مامان بزرگ. لطفا مامان بذار بره. نه عزیزم نمیخوام صورت سوخته مامانتو ببینی، چون هر وقت بهش فکر کنی همون صورت میاد جلوی چشات. نمیتونی ببینیش، نمیذارم ببینیش. نه مامان بزرگ لطفا لطفا. هر چیزی که شنیدی، هر چی که دیدی، همش اشتباه. اشتباهه؟ اشتباه این بود که من عاشقت شدم و اشتباه بزرگترم این بود که بهت اعتماد کردم، چون تو قابل اعتماد نیستی. اعتمادت با چند تا سوء تفاهم راحت از بین آره از بین رفت و دلیلش هم تویی و بی‌وفاییت. درباره رابطمون دیگه ادامه دادنش فایده‌ای نداره. برو کنار. تویی؟ آقا چرا خودتون رو سرزنش میکنی؟ مرگ معصومه خانم توی سرنوشتش بود. تو توی اتاق من چی کار میکنی؟ به خاطر شما اومدم. من به هیچ کس احتیاج ندارم. از اینجا برو. گفتم از اینجا برو بیرون. کجا بودی؟ خانم من رفته بودم به آقا سر بزنم. حالش داره بدتر میشه. من اینجام تا ازش مراقبت کنم. تو مراقب خونه باش. مهمونا راه افتادن و الاناست که برسن. اون جسدم نمیتونیم زیاد بیرون نگه داریم. باید زودتر دفنش کنیم. پس حواست به کارهای خودت باشه. شما نگران نباشید. من خودم ترتیب همه چیو میدم. فکرشو نکنید. اینم که هر وقت زنگ زدم خوابید. وای خدا. وای کی این وقت شب؟ چیه الو؟ وای مامان وای. اینجا شانس دخترت بیدار شده. اون وقت تو هنوز خوابی؟ چته باز خواب نما شدی؟ حسینا خواب نمیبینه. خواباشو عملی میکنه. میخواستم بدونی حسینا الان صاحب این خونه شده. چرا؟ نکنه معصومه خانمو مسموم کردی ها؟ اگه دست من بود که تا الان مسمومش میکردم. اما قبل از من اسرائیل اومد سراغش.
فقط به خاطر همین ناراحتم. واقعا داری راست میگی؟ آره مامان، دارم راست میگم. معصومه خانم تصادف کرده و توی آتیش سوخته. اون مرده. وای خدا، قسم بخور بینم. باشه، قسم میخورم. چرا باید دروغ بگم؟ اون زن بیچاره چطوری مرده؟ مگه چند سالش بوده؟ وای مامان، انگار واقعا نگرانشی. میگن که ماشینش به دیوار خورده و سوخته، واسه همینه که مرده. اما مرگش انقدر وحشتناک بوده که حتی قیافش هم نشناختن. به خاکستر تبدیل شده. خلاصه مادر، تو فقط واسم دعا کن. از کی تا حالا تو دعا لازم داری؟ آره مادر، حق با توه. حسینا به دعا احتیاج نداره. حسینا خودش سرنوشتشو میسازه.